मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे چی شده؟ تو خوبی؟ آره یکم سرم گیج رفت. بیا بشین اینجا. حسنا حرف منو گوش کن. دستمو ول کن. حرف منو بشنو. چیو بشنوم؟ چیو میخوای بهم نشون بدی ها؟ چرا واضح نمیگی که دیگه تو دل جایی ندارم؟ تو اشتباه فهمیدی، اصلا همچی چیزی نیست. چیو اشتباه فهمیدم؟ اون چیزی که تو میگی یا اون چیزی که با چشمای خودم دیدم؟ تمنا سرش گیج رفت. برای همین من نمیخوام باهات حرف بزنم. حسنا چرا اینجوری میکنی؟ چرا نمیخوای حرف بزنی؟ چی میخوای بگی علی؟ خیلی عوض شدی، خیلی زیاد. اون چه طرز حرف زدن با انی بود؟ خب مگه چی شده که من یه مقدار بهش پول دادم؟ مگه تو نمیگفتی عمه و انی برات مهمن؟ فقط به خاطر خوشحال کردن اون؟ فقط به خاطر خوشحال کردن مینا هرچی دلت خواست گفتی؟ چی؟ من چرا باید به خوشحال کردن اون فکر کنم؟ اونم اینطوری. من فقط از این عصبانی شدم که بدون پرسیدن از من بهش پول دادی، همین. پس چی کار میکردم؟ تو حتی یه بارم حالشونو نپرسیدی. اون نگران بود. خب منم خواستم یکم کمکش کنم. تو چرا این کارو بدون اطلاع من انجام دادی؟ حسنا اگه تو به من گفته بودی اتفاقی که امروز افتاد نمیافتاد. تو الان منو مقصر این اتفاقات میدونی؟ حسنا تو چقدر عجیبی. خودت اشتباه میکنی. بعدش هم که سرزنشت میکنم اونو میندازی گردن بقیه. من از این اتفاقات هر روز خسته شدم.
داشتی زن خوبی می شدی. شوهرتو ازت میگیرم و بهت نشون میدم، چون اون فقط مال منه. تو به زور بین ما دوتا اومدی حسنا، و عمر روابط زورکی خیلی طولانی نیست. ولی تمنا، اگه علی واقعیت رو بفهمه چی؟ اون ازت متنفر میشه. ولی کی بهش میگه؟ من حواسم به همه چی هست. فقط یه بار حسنا رو کنار بزنم، اون وقت علی چی کار میکنه؟ هر کاری من بگم مجبوره همون کارو کنه. گریه میکنی؟ نه. میدونم داری گریه میکنی. من خیلی اذیتت کردم نه؟ لیاقت من همین علی. حسنا عزیزم، منو ببخش. عصبانی بودم، زیاده روی کردم، معذرت میخوام. نه علی، نیازی نیست عذرخواهی کنی. وقتی فکر میکنی همه اشتباهات از منه، در ضمن تو از من خسته شدی نه؟ پس این حرفا معنی نداره. حسنا من منظوری نداشتم. ببین علی، هر اشتباهی که از من سر زده منو ببخش، ولی منو رها نکن. من نمیتونم بدون تو زندگی کنم. من چرا باید رهات کنم حسنا؟ من همینجا کنارت هستم. نه علی، من دلم خیلی شور میزنه. یه چیزی تو دلت هست که تو انقدر با من سرد شدی. بهم بگو موضوع چیه لطفا. هیچی نیست حسنا، برات سوء تفاهم پیش اومده. نه علی، برام سوء تفاهم پیش نیومده. یادت همیشه میگفتی منو خیلی دوست داری. پس الان چی شد؟ حسنا جان عزیزم، هیچی نیست. تو الکی توهم زدی. این روزا الکی نگران میشی و من نمیدونم که چطوری باید بهت این اطمینانو بدم که دارم راست میگم. باشه، حالا که تو میگی قبوله. پس همین الان باید منو ببری بیرون. منو همین الان ببر تو رستوران مورد علاقم، هم شام بخوریم هم بستنی. منو میبری؟ چرا که نه؟ پس بریم. بریم؟ بزن بریم. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم، آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌ش رو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. چی شد آخه این دختره؟ ای بابا چی شد آخه؟ چرا جواب نمیده این تلفنشو؟ خدا به خیر کنه. انی کجا موندی دخترم؟ گوشیتم که خاموش بود آخه. مامان شارژه
گوشیم تموم شد. من ازت یه چیزی پرسیدم. چرا انقدر دیر کردی؟ خیلی ترافیک بود. چی شده؟ کسی بهت چیزی گفته؟ تو علی رو دیدی؟ آره. اون بهت بی احترامی کرد داره؟ بگو ببینم. ببین اگه بهم نگی من خودم زنگ میزنم و ازش میپرسم و بهت بگم. اون راجع به ما چی فکر کرده ها؟ سکوت منو نقطه ضعفم فکر کرده؟ شما چرا عصبانی میشی؟ من چرا نباید عصبانی بشم؟ یکی بهت یه حرفی بزنه و من ببین من هر چی رو میتونم تحمل کنم، ولی کسی بهت چیزی بگه اینو اصلا نمیتونم تحمل کنم. مامان مشکل علی نیست. پس موضوع چیه؟ تمنا رو دیدم. تمنا؟ اونو کجا دیدی؟ خونه علی. چی؟ تو خونه ی علی چی کار میکرد؟ برای کار اومده بود؟ نه مامان. خب پس چی؟ اینی چرا واضح حرف نمیزنی موضوع اصلش چیه ها؟ علی تمنا رو خونه خودش نگه داشته. چی؟ تمنا رو توی خونه خودش؟ من که اصلا حرفتو نمیفهمم. اون مگه ازدواج نکرده؟ نمیدونم، ولی یه جوری حرف میزد انگار اونجا خونه خودشه و علی شوهرش. بیخیال. پس موضوع این بوده. تو واسه این ناراحت بودی؟ من فکر کردم حالا چی شده. شما دارین جایی میرین؟ آره، شامو بیرون میخوریم. من به کریم گفتم غذا تو حاضر کنه، هر وقت خواستی بهش بگو. بریم علی. تمنا چی شده؟ چیزی نیست، فقط یکم سرم درد میکنه. گفتم برم پیش دکتر. بریم، من تو رو میبرم پیش دکتر. چی شده علی؟ مگه قرار نبود شام بریم بیرون؟ اون با راننده میتونه بره دکتر. چی داری میگی حسنا؟ مگه نمیبینی که حالش خوب نیست؟ تو چرا اینقدر نگرانشی علی؟ اون بچه نیست. خودمم بهش دارو میدم که سردردش خوب بشه. یه کاری میکنیم، تمنا رو با خودمون میبریم. بریم. باشه، شما دوتا با هم برید، من نمیام. علی، حسنا ناراحت شده. تو باهاش برو، من خودم یه کاریش میکنم. من نمیتونم اینجوری ولت کنم. این چه حرفیه که میزنی مامان؟ میدونین حسنا چه دختر ساده ایه. بیچاره ناراحت بود. منم به حساب علی رسیدم. تو چه نیازی از همچین حرفی بزنی؟ اون مسئله خانوادگیه دیگه. چی داری میگی مامان؟ خودتون میدونین که حسنا چقدر به من کمک کرده. اونو دوست دارم. نمیتونم ببینم بهش ظلم بشه. ببیننی، اگه تو اونو دوست داری به خودت مربوطه، ولی اینو فراموش نکن هر کاری که با همون شده دلیلش اون حسناست. شما خیلی خوب میدونین که حسنا هیچ وقت بد ما رو نخواسته. بس کن لطفاً، بس کن. من از بس حرفای حسنات رو شنیدم خسته شدم دیگه، گوشام پر شده. ها راستی، حرف منو گوش بده. به من بگو تمنا اونجا چی کار میکرده دقیقا؟ نکنه علی باهاش ازدواج کرده؟ خدا نکنه. چی دارین میگین مامان؟ شما میدونین تو زندگی حسنا به جز علی هیچ کس نیست. اوی خدایا، چقدر تو دلت واسه حسنا غم داره آخه. آدمایی مثل تو هستن که به جای فکر کردن به خودشون به غریبه ها فکر میکنن.
یه چیزی رو به یاد داشته باش. اون کاری که حسنا در حقمون کرده الان باید تاوانش رو پس بده دخترم. واسه این طرز فکرتون متاسفم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. عشقت به حسنا همینقدر بود علی که به خاطرش منو آواره کردی؟ بی خیال. به من چه اصلا؟ تو داری این کارا رو عمدن میکنی نه؟ مگه من چیکار کردم حسنا؟ تو چرا همیشه از من عصبانی هستی؟ با وجود این کارایی که میکنی بعد داری از من این سوالو میپرسی؟ حسنا، محض رضای خدا لطفا شروع نکن. اون حالش خوب نیست. باید بری پیش دکتر. بریم تمنا. بی خیال علی. تو لطفا حسنا رو ببر. من خودم دارو میخورم. وقتی خودش اینو احساس نمیکنه من به همدردی الکی تو نیاز ندارم. فهمیدی؟ چت شده حسنا؟ تو که اینجوری نبودی. تو هیچ وقت هیچ کس رو ناراحت نمی کردی، مخصوصا تمنا. تمنا دختر داییته، مثل خواهرته. از همین ناراحتم که این خواهر منه. باشه، بهتر این حرف رو ول کنیم. برو براش دارو بیار، حالش خوب نیست. چی رو نگاه میکنی؟ برو براش دارو بیار دیگه. من که گفتم علی، خودم دارو میخورم. شما چرا برنامه‌تون رو خراب میکنین؟ همین جوری شم حسنا با من لج هست. من نمیتونم تحمل کنم که اذیت بشه. ببین تمنا چقدر به فکر توه. اون وقت تو؟ خب بیخیال، فعلا حالش خوب نیست. بهتر براش دارو بیاری. بشین تمنا، بشین. ببینم حالت خوبه دیگه. الو، ببینم کجایی؟ خونم دیگه. کجا باشم؟ اونجا چی کار میکنی؟ من بهت گفتم آدرس اون دختره رو برام پیدا کن. اوی ویکی، لازم نیست انقدر عصبانی باشی. من هیچ کاری نصفه ول نمی‌کنم. آدرس رو برات پیدا میکنم. کی؟ چرا انقدر عجله داری بابا؟ امشب برات میفرستم. زود بفرست برام. بس کن ویکی. تا کی با زندگی این دختره بیچاره بازی میکنی؟ اگه آه یکیشون بگیره چی؟ تو نیازی نیست نگران من باشی. فقط فوراً اون آدرس رو برام بفرست. فهمیدی؟ باشه میفرستم برام. اینم خیلی تنبله. نمیدونم کی آدرس رو برام بفرسته. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم. از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه.
تا کی میخوای از من فرار کنی یعنی؟ بالاخره ای که پیدات کردم. الان میخوای چی کار کنی؟ اون مامانت میخواست با من در بیفته. حالا بهش نشون میدم با کی میخواد در بیفته. این چیه؟ این دارم از تو میپرسم، این جواب آزمایشته؟ اینو از کجا پیدا کردی؟ یعنی چی از کجا پیدا کردم؟ یعنی تو هم میدونی که این بار داره؟ چه حرفیه میزنی حسنا؟ من چرا باید به علی بگم؟ به علی نگفتی، به من که میتونستی بگی. نه واقعا؟ کی میگفتم؟ چطور میگفتم؟ تو که این روزا همش از من عصبانی هستی. اما مینا حسنا، این مسئله شخصی تمناست. این چه حرفیه که میزنی؟ این بارداره. آره خب که چی؟ من ازدواج کردم، پس نمیتونم باردار شم؟ تو چرا خودت این حرفو بهم نگفتی؟ تو توی این خونه داری زندگی میکنی، پس چرا هر سری منتشو میذاری که این خونه مال توه؟ تو داری به من لطف میکنی؟ منظور من این نبود. من بهت گفتم بری دارو بیاری، نه اینکه بری این آزمایشو برداری بیاری. بی خیال علی، من خودم میتونم مواظب خودم باشم. مرسی حسنا. برای چی رفتی اتاقشو گشتی ها؟ علی، داری منو مقصر میدونی؟ اون بارداره و این موضوع رو بهمون نگفته. ما میتونیم اینو به بیلو بگیم. چرا؟ اون با تمنا دیگه چه نسبتی داره ها؟ اون تمنا رو طلاق داده، باش هیچ نسبتی دیگه نداره. علی، ولی بچه اونم هست. این بچه تمناست و میتونه مواظبش باشه. تو لازم نیست نگران این موضوع باشی. کجا داری میری؟ حوصله ندارم. مولا مولا میره همره همره او مولا مولا میره همره همره مولا مولا میره همره همره او مولا مولا میره مولا مولا میره همره همره او مولا مولا میره مولا مولا میره همره همره او مولا مولا میره. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. انی دخترم، تو شام تو هم نخوردی، دست نخورده رو میز مونده. گرسنه نیستم. چی شده؟ از من ناراحتی؟ چرا باید ازتون ناراحت باشم؟ باشه بابا، من معذرت میخوام. من دیگه راجع به حسنا هیچی نمیگم. باشه؟ خوب شدی؟ بدتون نیاد مامان، ولی به عنوان یه دختر اصلا خوشم نیومد. حسنا که همسر علیه، با وجود حسنا اصلا نباید اینقدر به تمنا اهمیت بده. اینی تو
تو چرا اینقدر نگرانشون هستی دخترم؟ این مسئله بین حسنا و علیه. و در ضمن این عشقه که آدمی رو به چه کارایی که وادار نمیکنه. علی عاشق تمنا بوده و بزرگترین ضرر عشق جاییه که تو اصلاً بهش نیازی نداری و اون یهویی پیداش میشه. حسنا چقدر به علی کمک کرد و اون داره اعتمادش از بین میبره. میدونی یعنی اعتماد هم مثل یه شیشه است. وقتی یه بار بشکنه دیگه هیچ وقت درست نمیشه. اگه هم درست بشه دیگه هیچ وقت مثل قبلش نمیشه. من که این حرفتون رو نمیفهمم، ولی اگه علی حسنا رو فریب داده من راحتش نمیذارم. انی من اجازه این کار رو اصلاً بهت نمیدم. اولا اینکه این مسئله شخصیه بین حسنا و علیه، تو بینشون دخالت نمی کنی. دوم اینکه من خیلی خوب میدونم علی یه آدم کاملا مسئولیت پذیریه. واقعا اون حسنا رو رها نمیکنه. راحت باش. بی خیال دخترم، محض رضای خدا دیگه فکر حسنا رو بذار کنار و به فکر کار خودت باش لطفا. ساعتو ببین چند شده، هنوز چیزی هم نخوردی، باید زود بگیری بخوابی. برم برات یه چیزی برای خوردن بیارم دخترم. آره باشه دختر خوبم، میرم غذا بیارم برات. دوست دارم علی، دوست دارم، دوست دارم. اینجا چه خبره؟ تو خونه من داره به هم خیانت میشه. علی تو اینجوری نبودی، من بهت اعتماد داشتم. و مینا که مثل خواهرمه، پس چرا این کارو میکنن؟ मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.